باز پیش میریم. سلام و عرض ادب آقای امید عزیز، ببرک برادر، و خیلی خوش آمدی لالا حسین. آقای مادری عزیز هم اینجا میبینم. امید است که صحت و سلامت باشین، و البته ما آقای نستای نادری را از زمان میشناسم که فکر کنم برنامه تلویزیون طلوع را آغاز کرده بودن در بامداد خوش، و او وقت من سن سالم بود به نظرم سالای 2008-2009 همی زمان ها دیگه 20 ساله بودم. دقیقا خودم مشتاقم و حرفا و طرز صحبت کردن، و البته پسانه باز به تلویزیون نورین رفتین که او زمان ما به افغانستان بودم، تا 2015 ما در خاک افغانستان بودم، بعدا باز ما مهاجر شدم آمدم به کشورهای غربی. آقای نادری عزیز، امی مسئله که البته بدون کدام موضوعات سیاسی، امی امارت اسلامی چی مشکل با زبان اگر پارسی بگویم یا دری بگویم یا لهجه بر شکلی که از پارسی دری تمامش گل یک باغ است، همینا چی مشکل با زبان مادری ما شما دارن که البته راست اینا چی است که اینا زبان پشتو را اونجا نوشته میکنن، زبان چینی را نوشته میکنن که ما در افغانستان متاسفانه زبان ملی به نام زبان چین نداریم، و انگلیسی را نوشته میکنن که یک زبان البته زبان بین المللی است، از این کس چشم پوشی نمیتونه، اما با زبانی که با مو گفته خود دوستا که لهجه دری، با مو زبان اینا از چی راست دارن که اینجا نوشته نمیکنن، و با یک البته همی برداشت خود چی از من حیث یک جوانی که البته از خوانده ادبیات شما فارغ شده و جورنالیزم خوانده و بعدا هم با تلویزیون دمی برنامه های فرهنگی ایفای وظیفه کردین و خیلی موفق هم بودین و افتخار میکنین بالایتان من حیث یک جوان سرزمین. تشکر مرد بزرگ. من لالای ارجمند، من تنها میخوام در همین خصوص یک چیز را بگویم که اورومچی یک نقطه معروم چین هست و مربوط به ایالت سینکیانگ میشه و مربوط مردم آیغوری چین میشه که این مردم همیشه تحت ستم و استبداد مردم و کشور چین بودن. افغانستان البته به زبان چینی اونجا یک چیزی نوشته کردن که خوش آمدید به این کنفرانس، و بعد از او به زبان انگلیسی نوشته کردن ویلکم، و به زبان پشتو نوشته کردن که خوش آمدید یا خر آغناس یا این چیزا. من دو مسئله رو میخوایم اینجا یادآوری بکنم. بار معنایی یا بار اقتصادی مسئله متاسفانه زیر سوال رفته. همین لحظه که من با خودت صحبت میکنم، در شرکت دی آریانا افغان حلوتنه، در این شرکت بالاتر از ده ها صدها هزاره صدها ازبک صدها تاجیک و پشتون با هم کار میکنن. افتخارآمیزانه ترین حرفش هم ایست که رئیس آریانا دیشب اعلان کرد که ما قرضدار بودیم از وزارت مالیه قرض پرداختیم، قرضدار بودیم از وزارت هوانوردی قرض پرداختیم، و قرار است در سال آینده ما بالاتر از 14 فروند هواپیما بخریم. یعنی مثلا مرا بسیار خوش ساخت، یعنی به من بسیار خوشایند بود که این شرکت قرار است که 14 فروند تیاره تازه بخره وارد بکنه به شرکت آریانا. اینجا یک مسئله رو من میخواییم یادآور شوم. موضوع بین المللی است. پروازهای آریانا افغان هوایی شرکت به اورومچی آغاز شد. من منعیس یک افغان، من منعیس یک انسانی که زاده افغانستان، زاده افغان و زاده سرزمین افغانستان هستم، به مسابه یک افغان افتخار نهایی من ای باشه که یک شرکت دولتی من که تارسته قرضهای دوره جمهوریت خود بپردازه، یک شرکت هوایی ما که ده ها و صد ها ازبک و ازاره و تاجک و پشتون و ده ها ملیت دیگر در او کار میکنه، امروز میتونه که یک راه تازه تر دیگری را به اورومچی و به چین آغاز بکنه. این افتخار بسیار ارزشناک و ارزشمند است. یک مسئله وجود دارد.
در افغانستان من بسیار علاقمند هستم به یک زبانی ایجاد شود به نام پشدری، که یعنی پشتو دری در آن مکس باشن و یک زبان ملی شود. حتی من به این علاقمندی دارم، چرت از این خانه میرم ولی نرازی مشکل دارم اینت یک گپ زده شود که هم پشتو و دری با هم خلط شوند و یک زبان واحد ایجاد بکنند. دوم، و ببینین مرد بزرگ، زمانی که من کودک بودم، ما پدر ما در بی بی سی کار میکرد، ما رفتیم به خیبر پختونخوای پاکستان و در اونجا در برد زندگی میکردیم و پدر ما خبرنگار بی بی سی بخش فارسی بود. پدر ما برای ما گفت که در 40 روز باید پشتو رو یاد بگیری. امروز من متوجه میشم کار بسیار درستی کرده بود، با وجودی که ما در خانه مادر ما، خواهر ما، خاله های ما همه متعصب هستند در قبال موضوعات زبانی و بسیار فارسی پرست و دری پرست هستند، اما بسیار راحت میتونن تکلم زبان پشتو بکنن. برای من افغان، برای من افغان که اونم اونجا نشست، دی کابل او ارومچی دی الوتن و بیا پیل خبری کنفرانس او مراسم، برای من که اگر افغان هستم اینمی معنا را میته که اگر فارسیش هم نشته باشم، ما در زبان ها مشکل ندارم. زبان ملیم دو زبان است. وقتی دو زبان زبان ملیم است، خیره. اینجا که نشته کرده با زبان پشتو، در بحث های شهری نشته کرده بحث های شاروالی کابل. ما تمام بحث های شهری را که شاروالی کابل افتتاح کرده، کل لوای شدیدم به زبان فارسی است. و اینجا اگر پشتو نشته شده هیچ مشکلی ندارم. من احساس میکنم اینا مشکل نیستن. اینا معذرت آقای نادری عزیز، البته پشتو که از زبان ملی است و به می شکل دری یا فارسی بلجی دری یا زبان ملی ما باز به خاطر که او یک قش بزرگ در افغانستان زندگی میکنه و تسلط داره به این زبان. و البته ما خود ما پشتو زبان نیستم، اما شاید که اگر ما پشتو صحبت بکنم خودت نمیفهمی که ما آیا پشتو زبان هستم یا زبان مادری ما فارسی یا دری است. به خاطر که دلتا یو پختنه لطاسونه مطرح کنم، دلتا چی یو دقیقه خبر ما را دلتا چی لیکل شویدی چی دی افغان ارومچی دی الوتنو بیا پیل خبری کنفرانس او مراسم پا دا باندی دستاس پا مازغه باندی کمستون زیرا پیخیگی یا تو پا کم ترجمان لپار ارتیا لری؟ کته دی کم ترجمان لپار ارتیا نلری، دستاس پا مازغه باندی کم پختنی نرازی چی حل نشی کولی، خو آخه وقت زی کولیشم چی تا توایم چی ورو جان ترجمان ضرورت دی؟ نه، دازی ما ملی شو بده. جنرال صاحب مبین وویل هغه سړی چې لومړی ټولګی تر 12م ټولګی پورې په افغانستان کې زده کړه کړې دي، هغه سړی باید په پښتو ژبه باندې روانه توګه خبري وکړي، روانه توګه باید ولیکي، روانه توګه باید سر دې خلاص شي. دلته خو لیکل شوی دی چې ورور جان د افغان ارومچی د الوتنو بیا پیل خبری کنفرانس او مراسم، زه خو لومړی ټولګی تر 12م ټولګی ما په افغانستان کې زده کړه کړې دي او زه ستونزې نه لرم. زه د دې هدف نیسم که اوس فارسی پکې ولیکل شي، بیا ازبک وایي چې ولې زما په ژبه دلته نه لیکل کېږي فلانه. د جمهوریت په وخت تاسو ولیدل په ډېر شو ژبو باندې یو خبره نه، ورور جان دلته یو بین المللي خبره ده. تو پختو ولیکه، فارسی ولیکه، انگلیسی ولیکه، ایس پختو فارسی ملیکه، لیکن مال پارا ویارل خبر دادی چی ورور جان دی افغانستان او ارومچی یو برخه دی الوتن لپارا پیل شویدی، دا افغانستان لپارا پگته دی او دا دی افغانستان لپارا ورور جان گتور خبره ده. زو پا خبرو باندی پسی نظم که یو دلتا پاریانا لوحه بانده چی شما از جبه نلیکل کیگی، شما از جبه در خطر لانده رازی، خو اقا وقت زوایم چی خدای پامان فارسی جبه یا دری جبه چی پیه و لوحه چی دستاس و پر جبه بانده یو خبری و ننیکل شی دستاس جبه در خطر لانده زی، خو خدای پامان او بر جانده یو بین المللی خبره ده. ایس دیدی بار گوش کن، بار منادار اقتصادی شا ببینین او برادر، بار منو ببینین. ما کدام مشکلی با پشتو ندارم، ما خوشبختانه
به زبان پښتو زه په پښتو ژبه باندې خبرې کوای سم، شاید ډیره پښتونونه به خبرې کوای سم، ځکه چې ما سای په کې درس وایلی او سای مو ژبه زده کړه، او ما غس به انګلیسي ژبه باندې زه خبرې کوای سم، او داری او فارسی خو ما مورنۍ ژبه ده، هغه خو په کور کې زده کړه. اول سوال اینجا است آقای نادری عزیز که وقتی که یک فکر کو یک تعداد مردم در او سرزمین، البته اگر بدخشان بگویم که خودت از امو بدخشان هستی و خانواده ریشه تان از امو بدخشان آمده، البته شاید در بدخشان بعضی مردم به زبان پشتو درست تسلط که خودت داری آقای نادری عزیز نداشته باشد. اگر اینا میخواهند که در سرزمین هر چیز مساوات و عدل اینجا مد نظر گرفته شوه، وقتی که شما به پشتو نوشته میکنین، سوال کردم میکنم من مینیس یک تاجک یخن یک بدخشانی را میگرم، جوان که مکتب خوانده ای چرا پختو نمیفهمی؟ جوان از من قبول دارم یو دیر لنده تکی خواهرم چی دلتا اضافه کنم. جوان ازاره مکتب که خوانده ای، برای من خود بسیار قدرتمند و باسواد افغانستانم میتراشی، از تو که با استعداد و بزرگوارم در افغانستان وجود نداره پا پختو رو بباندی ولی نشی خبری که اولی داخو پخته نده. خیر ده پریگ ده ورور جان، پریگ ده چی لوگانی دی پختو رو بباندی ولی کلشی چی زه مجبور شم چی پختو بزده زه مجبور شم. دوستا سفر علای کنن آقای نادری عزیز، همین جمله رو پرت میگم. ببین برادر، مکسل سال هستم که زبانتی لالا مکسل سال هستم در تشکل‌های پشتون‌ها رفتیم 40 تا پشتون شیشته، ما در آمدیم زبان 40 تا پشتو دری شده و امروز ما به پشتون ها میگم ولی تاسو دا کار کهی پریگه چی زراشم دستاسو پا دلو باندی تو پخپل جبه باندی خبری وکا، چی زر مجبور شم دستاسو پا جبه باندی خبری وکم، چی پراتلون که کپایا و لوحه باندی پختو و نکلشی استون زیرا پیخ نشی، که پای اولوه باندی دری جبه با اولی کلشی استون زیرا پیخ نشی. و پختون ورور زی چی دستاز پدل رازم دو کسان یاستی، سلور کسان، پنجه کسان، سلویخ کسان، زی چی دستاز پدل که رازم دستاز جبه تغییر کهی، ولی چی نستو را غلی دی و تاجک دی و دری زبان دی و پختون پایگی، نستو کم شاخدار دی چی پختو نپویگی، نستو مجبور دی چی پا پختو جو بباندی خبری وکی، او طول افغانان مجبور دی چی پختو جو بباندی خبری وکی، ترسو چی پا افغانستان که گوره ورور جان که بدخشانی پختو خبری وکاولیشی، که پکتیاوال دری جو بباندی خبری وکاولیشی، دی پختنو او دی تاجکان و ترمن سرچی توپیرون دی، سرچی واتنون دی، لمنز نزی او مونگ یوالی ترسیگو، ایس استونزی نستا، ایس استونزی دا ویارلی لوحه دا، او زه پا دا لوحه باندی ویار کوم چی اوز زما آریانا شرکت کولیشی چی ارومچی تا علوته نوکی دا مال پارا ویارلی خبر دا، او دا چی اوز مونگ وایو دی انترنشنل لخوا دا مطرشوی دی چی فارسی نشتا، پریگ دا چی ورنسی؟ پریگ دا پا افغانستان که طول لوگان پختوشی ترسو چی سوک پا پختوش رو بباندی خبری نادری عزیز زه تاثر در خبر منم سعیدی زه به یو خبری تر ازم دلده تلانده به دیر شاید پختانهی چه اقوی ما جبه باندی به دوی فارسی باندی باید سر بازی سر نخلاصیگی زه زه که پا پختو که بغا گیگم. آقای نادری عزیز دا خوب تو منه چه در افغانستان دو ملی جبی دی منو می وقتی که ایره خودت قبول داری چه در افغانستان دو ملی ژبه دی، نو بیا دا طالبان یا دا امارت اسلامی دوی بس مشکل لری چه دالتا فارسی به مولی کی یا تاسو خبره دری به مولی کی ولاندی به پختو مولی کی بیا به انگلیش هم چه انترنشنال ژبه ده هغه به ولاندی مولی کی دغه که بس خبیا ازبکی څنګه کیږي ازبکی نسخه ازبکی څنګه کیږي یک سوال کو به مولی کی کا چیر ضرورت چی ازبکی به موضوع خو پیا او لا ژبه دی اون هاو همی جی یک سوال کو تو انا سوز دی اجازه باشه محمد عزیز همی خودت مثلا
امی خودت امی ویدیو رو امی صفحه خودت هم پیشروی محمد اک خوش همین ویدیو رو انداختیم امی در صفحه خود. بله امی عکس هم دم دم محمد ما گرفتم. من حالا یک سوال میکنم محمد عزیز، پیشک نستوی عزیز بسیار به وسیع برای تشریح کرده مایت یک چیز مهم است یا هدف از او اونموجه، مثلا یک چیز اقتصادی بر راه شده، یکی بر ما در اوجه نشان بده که در کدام مایده در کدام قانون، کدام قانون شکن یا قانون ساز در اونجا شیشته باشه گفته باشه به دیدگاه شما فارسی، به دیدگاه ما دری، که اینمیجا باید در امیجا عصب شوه. یکی اگر فرض بکنیم در افغانستان تقریبا فکر میکنم 30 چند زبان هست میگه یا 15 زبان است، خود تقریبا از 10 زبان خود زیادتر از 10 زبان میگیریم. وقتی کمی کلگی زبان ها نشته شوه خو کلگی میخیزه، ازبک می میگه از مره نشته کو، ترکمن می از مره نشته کو، ایماق می از مره نشته کو، هر کدامشان می اینا رو. دوست عزیز در امی صفحه که هستک در بالا مثلا یک اعلان تجارتی آریانا هستک، درست است؟ یک صفحه آریانا هست که نشر کرده که برادر از 3 زبان بجا نشته کرده. این همیشه کدام قانون شکن یا قانون جور کردن یا کدام اعضای بلند پایه دولت شیشتا گفته باشه که برادر قند ما همی زبان دری باد از این کدام ریشه در افغانستان نداره، ما از بین میبره میشه که شما تا سر صدار انداختین برادر عزیز. ببین آقای عبید عزیز، گپایت خیلی بجا است، اما یک چیز رو ما شما فراموش نکنیم که افغانستان 2 زبان ملی داره که بیشتر مردم با زبان پشتو و همین زبان لهجه. ببین بزرگوار برای گپ برد میزنم، یک گپ میزنم وقتی اگر افغانستان عزیز اگر اجازه بدید برادر بی صحبت خود یک دقیقه تکمیل کنم برادر سید، بفرمایید اگر اجازه بدید که من همین صحبت تکمیل بکنم. وقتی که ما به این عقیده هستیم آقای امید عزیز که افغانستان خانه مشترک تمام اقوام است، 2 زبانی که بیشتر اینجا مروج است، یکی زبان محترم پشتو است، یکی زبان محترم دری بلهجه فارسی بر شکلی که است، ما به جزئیات تاریخیش نمیرم. اینا اونجا زبان چینایی را نوشته کرده که او را من اصلا خوانده نمیتونم، به خاطر من همون نالجش ندارم، همون فهمش ندارم که من زبان چینی را بخوانم. زبان انگلیسی رو تا یک حد توان زبان بین المللی است که ما شما بعضی ما تسلط داریم میتونیم خوانده. زبان پشتون خود زبان افغانستان است، زبان برادرای پشتونی ما است. ما برش افتخار میکنیم که هر کس که در افغانستان تابع از کشور داره باید به 2 زبان ملی باید تکلم داشته باشه که پشتو است و دری است، و به هر شکلی که حال بین پشتو و دری و فارسی و پارسی هم جنجال است که البته پیش ما او مسئله حل است. بر ما یا دری پارسی فارسی کلش یک ریشه داره برادر. و سوال اینجا آقای امید عزیز که این موضوعات میتونه که بین ملیت های افغانستان یک تشنج را ایجاد بکنه برادر. این میتونه که من یک پرانتیز بسیار کوچک باز بکنم، یک مسئله را بگویم. هر انسانی که میگه زبان پشتو دری زبان ملی است متعصب است. زبان ملی تمام زبان است که با آنها گویشوری در افغانستان صورت میگیره، بالاتر از 36 تا 40 زبان است. نورستانی زبان ملی ما است، پشهی زبان ملی ما است، شغنانی زبان ملی ما است، یومگی زبان ملی ما است، ترکمنی زبان ملی ما است، ازبکی زبان ملی ما است و ده ها زبان دیگری که در افغانستان دو زبانی که زیادتر مروج است در افغانستان و هم فارسی بلهجه دری است و پشتو است برادر. اجازه بده، ملی به 2 زبان نیست برادر. اگر ملی است کل ملت ملی است، کل مردم ملی است. ترکمن که ملی نمیگه، من او آدمی که ترکمن ملی نگوید سرش میزنم. او آدمی که زبان است آقای مادری عزیز، ترکمن برادر ما است، پرانتز ختم شود. او آدمی که پشهی را زبان ملی نمیگه سرش از زدن است. او آدمی که یومگی و شغنی و بلوچی را زبان ملی نمیگه سرش از زدن است. او آدمی که پختو و فارسی را زبان ملی نمیگه سرش از زدن است. و اینا رو من برات یک سوال میگم، اگر در چنین مواردی ما زبانهای ما را که تمام زبانهای ما ملی است و در زمان جمهوریت در قانون درج شده که تمام زبانهای افغانستان زبان ملی است، تمام مردم افغانستان مردم ملی است، کی میگه ازبک ملی نیست؟
هر انسانی که میگه ازبک ملی نیست، متعصب است، متشنج است و آدم فاشیست است. هر آدمی که میگه ترکمن ملی نیست، آدمی متعصبی است. وقتی اگر ترکمن ملی است، زبانش ملی است، و اگر پشتون ملی است، زبانش ملی است. و حالا من یک مسئله را از خودت میپرسم برادر، وقتی ما با 34 40 زبانی که در افغانستان وجود داره تمامش ملی میخوانیم، یک کنفرانس بگیریم، اگر پشتو دری را نشته بکنیم، به نظرت که اینجا حق ازبک خورده نمیشه؟ خورده میشه. حق ترکمن خورده نمیشه؟ میشه. حق پشهی خورده نمیشه؟ میشه. حق نورستانی خورده نمیشه؟ میشه. وقتی اگر ما بخوایم تمام زبان ها را نشته بکنم، یک کنفرانسی را که یک لوگک است که او برادر، این کنفرانس هدف چیست که تو شرکت آریانا پروازهای خود به ارومچی چین شروع کرده، ما باید 40 زبان نشته کنم. نفری که میاد در برنامه ما به مسابقه یک آدمی که میخوانه 40 زبان از خودم انگلیسی، یک زبان بین المللی، چینایی هم، این 42 زبان، این خود لوحه به یک مقاله تبدیل میشه او برادر، لوحه به یک مقاله تبدیل میشه. اجازه بدین عزیز، من قبول دارم موضوعی که خودت صحبت میکنی پشتون رشته شود در سرویس ها، کدام پشتون خیست، کدام پشتون خیست در بحث های شهری که فعلا شاروالی وارد شهر کرده تا تمامش نشست، بحث های شاروالی کابل کدام پشتون خیست بگه که چرا پشتون نشته نکردین دری، کدام افغان دیگه خیست گفت که برادر گل اینی که پشتو دری ما بسیاری از آقای برمام نوبت بسیم که گپ بزنه. ما بسیاری یک مثال خوب دارم برای شما دوستا سایکولالا رفیقان گفته نستو سای بیادر لسان ملی کل لسان های ما ملی است. با گفته خودت سایکل آلا رفی گفتی دو لسان ملی است دری و پشتو سایی گویا دو لسان ملی چقدر سال میشه که اشتباه نشه برادر اجازه بده. نه نه من قومیدم من یک چیز برای خودت کمی امی گب بیخی از دلت بره امی گب بیخی از دلت بره. در نصاب درسی، در مکاتب، در پوهنتون، در فاکولته، در دانشگاه زبان دری و فارسی و ای دو زبان ها زیادتر مروج است و در مدارس اینا از تدریس میشه. ما برای چی میگم؟ ما میرم میخواستم برای خودت بگویم رفی جان از با وجود آمدن مکاتب چند سال میشه رفی جان؟ حداقل 80-100 سال میشه که مکاتب با وجود آمده در افغانستانی. در طول همه قدر سال در کابل مکمل در کابل لسان دری تدریس میشه و در دیگه ولایت هم لسان دری نسبت به پشتو دیگه لسان ها زیادتر تدریس میشه. سایکو پشتو یک مضمون شان است. مضمون پشتو سایکو پشتو یک مضمون شان است. اما پشتون ها هیچ وقت نگفت که لسان ما از بین میره. با یک نوشتن کلمه پشتو که داریان ها یک دو جمله نوشته شده چقدر سر و صدا سایکو دامن مردم پشتون ما و شما چقدر پراخ است. هیچ وقت باید تو مسئله های کوچک در ذهن و فکر ما نگرده. و که صدا سال به میلیون ها شاگرد از مکاتب فارغ شدن مثل ما، این هم مثل ما مسئله او برادر این ببرک ببرک خود صحبت بکن برادر ببرک خلاص من این سنان و مونک ما صحبت کنم رفی جان عزیز سعی کن رفی جان این همی من خودم ما خودم اینم یال پشتوی ما بسیار ضعیف شده نسبت به این که بیادر ما از مادر دری زبان هستم از پدر پشتون. ما او قسمه که دری گپ میزنم پشتو اصلا نمیتانم. علت از این چی هست؟ میفهم علت از این هست که ما در مکتب کل مضامین به دری خواندیم پشتو یک مضمون بوده. دگاه اصلا دری زبان های ما هیچ پشتو گپ زدن نمیتانند. مگرم یک روز پشتون ها نگفت در طول 100 سال که به میلیون ها شاگرد فارغ شده از مکاتب که لسان یا زبان ما از یاد ما میره به خاطر که تعصب ندارند دامن فراخ دارند ما و شما باید کل ما این همی رقم یاد بگیریم از ازبک خواه اصلا صدای خود مردم ازبک ما نکشیده نمه تو دگه اقوام برادر عزیز آقای ببرک بس ها بینم اینجا از برادر بزرگوار که در افغانستان مساوات و همی برابری باید وجود پیدا بکنه. حال ما شما دیگه در او زمان 100 سال پیش در حالت نیستیم که
مسئله زور باشه و بردگی باشه، مثل که در امریکا 180 سال پیش اینجا بردگی بود. حالا مسئله خلاص شده، کس در افغانستان پیش پا افتاده نیست، نه زبان پیش پا افتاده است، نه کدام قوم پیش پا افتاده است. افغانستان خانه مشترک تمام اقوام است، خانه امید هم است، خانه نستوی عزیز هم است، خانه آقای ببرک هم است، خانه ما هم است، خانه به هزارها شهروند از او سرزمین است. برادر، ما هدف ما اینمی است که اینمی موضوعات خرد و کوچک امکان پذیر است که خیلی بزرگ شوه. درست است افغانستان اینا، من یک گپ بزنم، یک گپ هیچ بزرگ نمیشه برادر، هیچ بزرگ نمیشه، به هیچ جایی نمیرسه. من در زمان جمهوریت خبرنگار بودم، بالاتر از 400 و 500 خبر نشر کردیم که ده ها و صد ها جوان به خاطر نشر واژه دانشگاه در پوانتور کشته شدند. او ملت امی شما امو بچه هایی که در بلخ به خاطر واژه پوانتور و دانشگاه کشته شدند، در مورد خانواده شیلن میفهمید در چی حالت بسر میبرد. تو همو جوانی که بیادر گل در خاطر پانتون استاد ربانی نوشته کردن کشته شد، میفهمی در چی حالتی بسر میبرن؟ نه، من یک مسئله رو برد میگم، اما حرفا، اما جملات. او برادر، من از توی نادری از صنف اول تا صنف 12 11 مضمون داشتم، یک مضمون داشتیم به نام پشتو، استاد پشتو میامد رشخندی میکردیم و تمام من در پشتو نمره کم میبردیم، کل من در پشتو نمره کم میبردیم، به خاطر که نمیخواندیم، به خاطر که در خانه برمون گفته نمیشد که بخونیم. بعد از صنف 8 و 9 که من در پشاور رفتم و در خانه بالای من فشار داده شد، من پارچه صنف 12 من برات نشان میدم که 34 نمره شدیم، 34 نمره و بلندترین نمره رو در زبان پشتو بردیم. امروز من میتونم با این زبان تکلم بکنم. هیچ انسانی در خانهش بجز از آدمایی که هیچ انسان غیر پشتونی در خانوادهش برای بچهش نگفت که برادر، در تمام خانواده کسانی که غیر زبان پشتون بودن، پشتو را مثل مضمون سپورت تهذیب فکر میکردن. خیر است در پشتو نمره کم بگیره، خیر است در پشتو نمره کم بگیره. آیا این پشتو زبان نبود؟ آیا پشتون هایی را که ما میگیم 300 سال در اقتدار بودن، این هایی که در مکاتب بچه های خود روان میکردن، 12 سال در مکاتب با زبان ما درس خوانده، 5 سال در پانتون با زبان ما درس خوانده، دکترایش 7 سال در پانتون با زبان ما درس خوانده، آیا کدام روز یک صدایی از پشتون شنیدیم که زبان من در خطر است؟ هرگز. امروز که در یک لوحه زبان، او برادر این لوحه کوچکتر از آن. آقای نستوی عزیز، من یک چیز دیگر را بر شما میگم، خودت امی ملی را میشه که تعریف خودت از ملی چی است برادر؟ چی را ما میتونیم که بگوییم که فلانه چیز در کشور ما ملی است؟ من یک مثال میتونم. من ببین، ملی صدایی است که کافه یک ملت بران دیدگاه واحد داشته باشند که در افغانستان نداریم. ملی تحرک است که کافه یک ملت بران گام بگذارند که نداریم. ملی جریان است که تمام ملت افغانستان بران دست بتن که نداریم. ملی واژه است که در افغانستان به گونه های مختلف توسط انسان های کثیف با واژه ملی تجاوز شده. قهرمان داره ملی در حالی که ملت نمیپذیرش. فلانه داره ملی در حالی که ملت نمیپذیرش. زبان داره ملی در حالی که دیگر مردم ها را فراموش کرده ایم. اگر تو معتقد هستی که پشتو دری ملی است، ما علی این تفکر هستم. نیست پشتو ملی، پشتو دری ملی است. اینجا باید دیگه ملیت ها زندگی میکنه آقای نادری. مثال دیگه میتونم بتون بگم، اجازه بده. هندوستان پشتو ملی آقای نادری عزیز، در هندوستان 1.4 فکر کنیم که 4 بیلیون انسان زندگی میکنه و با صدها مذهب است و با صدها زبان است. وقتی که شما کرنسی شانه ببینین، در او به صد زبان نوشته است، اما کرنسی افغانستانه که ببینی به یک زبان نوشته است. پس ما چطور میتونیم بگوییم که افغانستان حتی کرنسی پول ما و شما ملی نیست؟ جوان، من یک جمله برات میگم، یک گپ برات میزنم، یک حرف برات میزنم. بگذار بعضی نقاط بر یک زبان واحد نوشته شوه که مجبور شوم بخوانم معنایش بفهمم. مجبور شوم
یک وقت کودک بودیم در یک جای نشته بود سفری چیکونه دمی پشتنی بانک، همیشه که میرفتم مادر من میپرسیدیم چی معنی اصلا فیچار بوده سفری چیکونه. تمام ما و شما در اوائل که خطخان شده بودیم سفری چیکونه اشتباه میخوندیم. یک روز مادرم به من گفت بچه این سفری چیکونه چکای سفری گفته میشه و این به زبان پشتوست و او روز به احساس کردم در صنف سه بودنم که یک زبان به نام پشتو وجود داره. بگذارید نقاط واقعی در افغانستان باشه که متوجه شوی زبان دیگری وجود داره، باید بفهممش، باید بخوانمش. بگذار در نقاط مختلفی برادر تمام لوحه ها بر یک زبان بوده، بچه پکتیاوال آمده مجبور شده بخونه. یک جمله را میگم چون ساعت 9 بجه امشب ملایف دارم، من از حضورتان مرخص میشم. یک جمله را من براتان میگم و از حضورتان مرخص میشم. جوان اشتکه که من در کابل بودم، اشتکه که 6 ساله پشتو زبان میامد خانه ما، قطعه تفلک های من ساتری میکرد به زبان دری بدون لهجه، و در حالی که مادرشم پشتون پدرشم پشتون. من متوجه میشدم درود بر این ملی بودن، درود بر این فراخی اندیشه، درود بر این گسترش پهناوری مغز که کودک تیاد میتی که با اونو همسایید که با اونو زبان گپ میزنه گپ بزنه. تا امروز من نتانستیم به بچه‌م بگویم چرت از این نرازی. نادری عزیز البته صحبت هم بدم بودم کشیده نشه به نظر من نتانستیم یاد بتم این ضعف ماست. وقتی ضعف جانون اجازه بادر آزار کشیدی شده پا این کل پشتون ها نمیسته میکنن اگر مکاتب باید بدری و پشتو چود اون کل که در پا این نمیسته درسی باید هم در پشتو باشه، هم در فارسی باشه، هم بدری و فارسی باشه، هم با ازبکی و ترکمنی که مردم کلش بتانه کم و لحسان اینان. اجازه میتی جوان اجازه آخر پستور اجازه بدنم صحبتاش تکمیل شو میره وقت ندارم آقای امید، ما از حضورتان مرخص میشم البته بعد از صحبت یک جمله را پشما برادر باز مرخص شو یک جمله را آقای نادری عزیز من کل سال است مو بچه کودکایی که در سرک دوی خیرخانه زندگی میکردیم به نام ننگیاله و توریاله اوغان ها و پشتون هایی که همسای ما بود همیشه با زبان من صحبت میکردن. امروز که 40 ساله شدیم او بچه ها هم من را نمیشناسن، من اونا را نمیشناسم. امروز یکان وقت در ذهنم خطور میکنه نستو چقدر کودک ضعیفی بودی که یک روز برش نگفتی که ننگیاله یا سنگی ننگیاله یا چرتزی. آقای نادری عزیز خودت خیلی با دیالوگ و خیلی با جزئیات صحبت میکنی، آیا در قندار و کابل هم امی مکاتب کلش به زبان دری و فارسی هست یا به زبان پشتو هست برادر؟ امروز در 40 سالگی به این نتیجه میرسم که نستو در اشتباه مفرطی به سر برده ای که تا سن 26 و 27 و 28 سالگی تمام رفیقای پشتونت با تو بر زبانت صحبت کرد، یک روز نشان ندادی که پشتون برادرم. امشبی که گذشت من در خانه‌ام 2 ساعت به خاطر یاد گرفتن زبانت مصرف کردیم. پشتون برادرم امروزی که گذشت 3 ساعت من گرامر پشتون خواندم. اجازه بدید ما فکر کنم که از یک هزاربند پدر پیدا نشده این که میایید تو هزاربند پدرت میشم که تو را یاد داده که تنها زبان پدر تو ولد الزناهی، تو انسان کثیفی که به خاطر این من برات یک جمله را میگم دوستا. هر انسانی که آقای نادری کسایی که توهین و تحقیر به ما میکنه، من امروز آمده مثل یک انسان صحبت میکنم به ما توهین و تحقیر میکنن. هر انسانی که پشتو نمیفهمه حرامیست، هر انسانی که پشتو نمیفهمه حرامیست، یکی خلاص هر انسانی که متعصب است حرامیست. آقای نادری اینو باید بفهمی، هر انسانی که متعصب است حرامزاده ولد زنا است. دوستایی که من بودن است که دو دست ناخت دوستایی است که مردم به پایی همین چی ما ها دارن که در تلوارا پیشتون رو بشتا کردن.